ما خو نان هم یاد ما رفته، چای هم یاد ما رفته. ما خو عسکر هستیم و روی زمین هم خوب میکنی اینجا که جای خوب است. اینا تصمیم گرفتن که کانتینر بیارن، اما در یک تا دو تا کانتینر خو نمیشه دیگه، شاید زیادتر بیارین. زیادترش با دکتر صاحب است و با مریض است. خوارزادی من 2 تا شهید داد. این بچه‌مو دیگه من 2 تا شهید دادم. 2 تا زخمیه. 6 تا. حالا 6 تا فقط تنها خودم. تنها خودت. پدر؟ مادر؟ مادرم، کاکام، دختر دیگه کاکام، نواسی پیار دیگه، نواسی دیگه پیار نه. فوت کردن، شهید شدن. به نام خداوند یکتا و مهربان. وطندارای عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. وقت همه شما بخیر باشه. خدا کنه که آبتان سرد باشه و نانتان گرم و مثل ما نباشه که ما خو نان هم یاد ما رفته، چای هم یاد ما رفته. فقط در این سفر دور و دراز که به ولایت زیبای هرات آمدیم به خاطر فاجعه بزرگ در چندین ولسوالی این ولایت زیبا، گزارش های ما ادامه دارم. و امشب که فعلا شب است، ساعتم پیشتر سیل کردم فراموشم شد، فکرها به جای نیست. ساعتم تقریبا 8 بجه شب است. خواستیم که گزارش ما را از اینجا شروع بکنیم. به یکی از قریه های دیگه آمدیم، بعد از قریه وردکا و بعد از قریه نایب رفی که تقریبا 45 کیلومتر، 65 75 کیلومتر از مرکز شهر فاصله داره. اما تعهدی که با خود کرده بودم در کابل که حداقل غم شریک می باشیم. وطندارای ما را متضرر شدن، شهید دادن، زخمی دارن، جگرخون هستن، روانشان خوب نیست، میریم در کنارشان می باشیم و آنچه که در توان ما است او را هم خواد انجام دادیم و که در توان ما نیست دیگه باز از این به او طرف شه و پروردگار مسپاریم. ناوقت شب و قریه که فعلا ما هستیم در اینجا قریه سیاب است. شما از طریق کلیپ‌های کوتاه شاید دیده باشین، بسیار یک ساحه کلان است، اما من خواستم که خبر این وطندارای ما را از طرف شب بگیرم و اینی طرف هرچند کوشش کردیم که از چندین چراغ موتر و از لایت که با خود آوردیم استفاده بکنیم در این خیمه ها و در همین هوای سرد که فعلا است. اینا در همینجا شب مگذرانن و گفتم شده که برشان قرار است کانتینر بیارن، چون از این بعد شمال بسیار تند تیز میشه. به اینمی خاطر باز دیگر خیمه ها را بسیارش برده شمال و یک تعدادش است. به هر صورت یک کمک اگر رشاد بتانه کتمه حرکت داشته باشه، من میخوایم که برم کم پیشتر، اما قبل از او اینی ذخیره آب دیدم. من نمیفهم که او داره یا نداره. خب من پیشتر به این فکر بودم که اگه اینجا او چیزی کار داشته باشن، بخصوص او که بسیار مهم است به خاطر وضو گرفتن و به خاطر دیگ کردن و خوردن و خلاصت آب زندگی است دیگه. من نمیفهم که او داره یا نداره. بله، شکر خدا که او داره. خدا خیرشان بده که حداقل امی غم وقت اینجا خوردن. دیگه امشب خواستیم که از قریه سیاب در شب برای شما گزارش داشته باشیم. تشکر از اینکه با ما هستین. ما به قریه
سیاهاب هستم، سیاهاب ولسوالی زندهجان. تقریبا ساعت 9 شب است و طوفان و شمال هم بسیار شدید. از یک طرف همی صدقه خداوند شم، زلزله، تشویش، روان مردم خراب، کسایی که در اینجا است. اینی طوفان دیگه که حتی خیمه را در جایش نمیمانه که کس شب خدا تیر بکنه. بر صورت به خداوند رجوع بکنیم که همه مشکلات ما را حل بسازه. خیر، او طرف هم موترها هست، موترهای صحی هست و پیران اونجا هم کانتینر را پایان میکنن. همراه همی دالایم که همیجا مسئولیت داره، کمی قصه بکنیم بعد از او باز خواد رفتیم اون طرف. اول تسلیت میگم، برای همه ما تسلیت میگم. خداوند مغفرت کنه کسایی را که شهید شده، کسایی که زخمی هستن شفای عاجل. خب سلام عرض ادب خدمت شما، ای که شما خوش آمدین. من عرض تسلیت دارم خدمت تمام ملت افغانستان این حادثه المناک زلزله را. من به شهدا بهشت برین و به زخمی ها شفای عاجل و به بازماندگانم که صبر جمیل خواهم. ما مسئول تیم صحی شفاخانه 207 الفاروق هستیم که اینجا مستقر شدیم. از ثانیه های اول که ما خبردار شدیم از این حادثه و خود تیم قوای هوایی افغانستان اینجا رسید، کل زخمی ها را انتقال داد به شار و خودمون از اون ثانیه به شکل نوبتوار، به شکل سایکل روتیشن تیمای صحی ما اینجا مستقر هستن به خاطر خدمت به زخمی ها و بازمانده. قربانت، بسیار زیاد تشکر. اون طرف اونو چپرکت ها را دیدم و این خیمه است که شمال زده. بله. خب پیشتر شما قصه کردیم، خب یک طرف خود زلزله و طرف دیگه هم خب این مصیبت باد و خاک و این گپ ها. ما یک تیم خیمه داشتیم البته روز یک 4-5 شب ما اینجا همراه خیمه و داشتیم. خب متاسفانه یک 2 شب قبل قسم حالت شد سر ما. فعلا ما یک تیم قوی تر با اینجا جور کردن، یک چند تا کانتینر آوردن. جناب قماندان صاحب شفاخانه، پیش قماندان صاحب شفاخانه اوج باز حتما میره. این چپرکت ها به خاطر چی است اینجا؟ چپرکت ها اینجا مریضا است که میان، مریضا است که سراپا تداوی میشن، سیروم میگیرن و برای خدمت میشه، پانسمان میشه. کلا این ساحه مربوط از او است. البته ما اونجا فعلا یک جای برای لازم دیدیم که اونجا باشه. خب چپرکت ها از طرف روز کسایی که زخمی می باشن، کسایی که مریض می باشن، در سر چپرکت ها میشه تداوی میشن. البته که فامیلای که اون طرف هستن، اونا که اونجا هستن، اونا باز میاین اینجا. دیگه کم وضعیت خراب است، شما میبخشین که خواهش میکنم. خیر، امی امکانات ما گفتم شاو دایی حتما کس خو میکنه، حالا دایی وقت نمیشه. ما خو عسکر هستیم، روی زمین هم خو میکنی، اینجا که جای خوب است. بخیر باشی. رشاد جان تصویر طرف داشته باش تا اکسیژن تا موتر میشه تصویر را. امکانات که داریم الحمدلله خوب است دیگه. برای اینجا هم امکانات است، خیر ببینن امارات اسلامی خیر ببینه که حداقل کمک‌های اولیه خواهد. از اون ثانیه اول ما آمدیم. از اون ثانیه اول قوای هوایی رسید، ما آمبولانس هوایی داشتیم، در اینجا رسیدیم به زخمی‌ها را به شکل بسیار فوری انتقال دادیم. یعنی تقریبا 16 پرواز شد، به نظر من 16 پرواز شد از اینجا و رفتن تا به خود شفاخانه. صحیح، اینجا هستیم دیگه، شب و روز نمیشه. الا روز آخر که تا هر وقت که همین لازم ببینه بزرگای ما اینجا هستیم برای خدمت. تایز بریم. بفرمایید. السلام علیکم. جناب آقای قماندان شفاخانه هستن. خوب هستین؟ الحمدلله. شخصا اینجا آمدن، یعنی شخصا از پروسه و کل امی نظارت میکنن و فعلا هم نیم شب است و اینا برای بسیار زیاد تشکر. قماندان صاحب خود یک معرفی بکنین. بسم الله الرحمن الرحیم. دکتر عبدالحنان سرحدی ام، دوست اول فاروق الاردو به صحه قماندانیم. قماندان بخش صحی نظامی دیگه. نظامی دکتر فاروق شفاخانه الاردو. شفاخانه الاردو. بخیر باشین. خودتان امشب آمدین یا چند شب است اینجا هستین؟ روز اول آمدیم. روز اول ما راغلیو. راولتم خلوت. وقتو واقعا مشکل نیست. و بیا مرزا من انتقال کړل دغه حوزوي شفاخانې ته دغه ورځ رئیس تر اوسه پورې زموږ ډاکټر صاحبان دلې دي، دلې مرکز دی، موږ روزانه اکمالات ورته کوو د مرزانو په خاطر چې مریضان تداوي شي. او دغه نن شپه این کانتینرها را به خاطر چی آوردین؟ دا چې دي هغه
دوه ورځې مخکې دلته طوفان اوس د خاورو دې مخکې د خیمې وي خیمې ولاړې وې ډاکټر صاحبان سایه ټینډلې مریضانو ته تداوي کوله خدمت یې ورته کوئ بیا چې طوفان وسو خیمې د بین ولاړلې سیریس ولې بیا مو نن مازدیګر د کنټینرونه بار کړي راوړله اوس د نومۍ شپه ده د دې مو ځای پر ځای کوي د مریضانو دپاره چې مریضان د بستر غم لرو بستر رو نمیشکیږدو مریضان خدمت کوو. بخیر باشه. بسیار تشکر. به خاطر از اینکه طوفان بسیار زیاد شدید است اینا تصمیم گرفتن که کانتینر بیارن، اما در یک تا دو تا کانتینر خو نمیشه دیگه، شاید زیاتر بیارین کانتینر. زیاتر نورم د ډیر مسافر راغلي دي ډاکټر صاحبان ډیر راغلي شاوخوا کانتینران یې ډیر دي نن موږ د باندې راوړل د اوس لپاره سهار مرکز کنکسیون نورم راوړل ډیر انتقال کو زخمیان لپاره ډاکټر صاحبان لپاره ډیر راوړل سبا لپاره خیر سره. صحیح، یعنی برای بود و باش نیست تنها بر دکتر صاحب است یا برای بود و باشه؟ د کلی هم است زیاتر چې به دکتر صاحب است و به مریض است به خاطر کلی مردم که است صبح خیر زیات میارن کل اردو استاد فاروق درس خیر اورو. صحیح. تا بال چند تا کانتینر آوردین؟ اوس دوه اینم راوړو او 15 دنه سبا سهار خیر سره راوړو سبا ماجګار هم خیر سره راوړو خدا قدر راوړو چې خلکو ته خدمت شي او مریضانو ته خدمت شي ډاکټرانو ته خدمت شي. بسیار زیاد تشکر. بخیر باشین. خدا خیرتان بده. بخیر باشین. بسیار تشکر. تشکر. بخیر باشین. بخیر باشین. بسیار تشکر. خب تشکر از شما. نپرین افغانستان ما آباد کیه. دیر مننه. کوم پیام لري وطنوال ته وایه مشکل نه. آفرین شاباش آفرین افغانستان ما آباد کی چې د مسلمانانو کار مور وکړي. دغه خیمې ګرده چیرې سولې پرون باید ویوړلې دغه نه وای د خلک ګرده مړه کېدله څه کور ودانه آفرین در باندې شي. الله دې رحم. امین. خدا کنه که ساوند صحیح باشد چون شمال زیاد است. ما به قریه سیاه هستیم. همراه این دو کاکا یک ذره قسام کردم. دردا زیاد است، رنجا زیاد است. از یک طرف خیلی خنک هم خوردیم. دیگه توکل به خدا. کاکایم خودت خوب هستی؟ شکر فضل خدا. شنه جانه که جوره است. فضل خدا. این عمرو که خوب روز یک پاره روز می اومدید از اینجا رفته نمیشه. یعنی امروز تو خوب است کی رقمی است؟ عمرو گرم خوبه. حالی خوبش رقم است، خرابش رقم است. آبی شوره. سر خودت بخیر تیر شد؟ شکر فضل خدا. شکر که خنده خو میکنی. چیکار کنی؟ مردم افغانستان ها خرسیتین اگه 200 تا شهید داده بازم مجبوره. صبر شکر از طرف الله. بیا توکل به خدا. هر چیزی که رضای الله بوده. از خودت کی زخمی شده شهید دادی ندادی؟ از ما بچه ما یک خانواده 7 نفر خانواده بود یک کم. این برادرزاده من 2 تا شهید داد. خواهرزاده من 2 تا شهید داد. این بچه‌مو دیگه من 2 تا شهید داد. 2 تا زخمیه. خدا مغفرتشون کنه. خونی نی که نداداش. این بچه خاله ما اینا همه شهید شد. دمی قریه خبر داری که چقدر شهید دادن؟ بله. سیاب. بله. چقدر شهید دادن؟ 175. 175 نفر؟ بله. یعنی از قریه چی کرده؟ قریه که رفته بودیم اون روز نایب رفی از او قریه که زیادتر از اینجا؟ اینجا تلفات زیادتره. اونجا هم غلی کلون اینجا نفر نفوسی خیلیه. از اونجا تیدر خبر نیم که ما چند نفر شهید دادن. اونجا هم خیلی دادن. اونجا هم خیلی داده کشکک. غریه کشکک سیاه هم خیلی داده. تعداد از خبر نیم که اونا چند تا شهید زیاد بوده. بله. حالی دای خیمه که هستین وزی خنک که چیزا این حال خوب هوا سرد بشه. این خیمه طاقت نمیشه. پرشا بینا همه بلون بید. ما به یک خیمه آمدیم که یک وطندار ما تمام خانواده خود را از دست داده. فقط خودش مانده و بس. حالا داخل است؟ نه خودش نمیده. شما هستی؟ بله.
ما گفتم تابال از خیمه نامده خی. این برادرم است. نامم الف. نامت؟ الف. الف جان. خدا شاهد است مامیال ما این ایران ماندیم که چی پرسان بکنم از پیشت. دیگه از طرف خدا بودم چکار چیزی که رضای الله بوده. رضای الله بوده. خداوند از ما 6 تا شهید گرفت. 6 تا. آره 6 تا فقط تنها خود من. تنها خودت. خودم. این 6 نفر خواهر برادر اینا یک خانم بود 3 تا دختر بود 2 تا پسر. امو زلزله اول. هم زلزله اول اینا برفتیم. خودت کجا بودی الف جان؟ ایران بودم. ایران بودی؟ ایران بودم. از این فامیلای خود ما زنگ زد گفت که زلزله اومده. گفتم از ما چیکار شد؟ گفت که همه زیر خونه از همه مردم. بعد وقتی که ما اومدم دیدم از ما هر 6 تا شهید شد. 3 تا نه 2 تا جنازه شد دیدم همینجا زیر 4 تا دیگر جنازه شون ندیدم. چرا که شناسایی کرده نمیشد. همون تو فرش شده بود. چیزی هم با رودل کشیده بود شهیدا ما. اونا هم با رودل اوگار کرده بود. اصلا شناسایی کرده نشد. در وقت کشیدن حتما خود دیگه تو تا پارچه ها؟ تو پارچه شد. های وای چی بگویم؟ او پیشتر اونو بیادر ما گفتی کاکایم بیادر پالیم یا کاکایم خوب هستی؟ سر خودت بخیر تیر شد؟ شکر از طرف خدا دیگه والا خیر بوده شر بوده چیزی که رضا الله بوده رضا الله بوده. خب بیادر ما 6 نفر تعداد فامیل خود از دست داده خودت هم دیگه در ایران بودی؟ پیشتر گفتی نه؟ ایران بودم از اینجا بر اول دادن که بیا اول داد به من گفت که خانواده تو کل شهید شده بیا تا وقتی که ما مادم یک شب تا به ساعت 10 روز زلزله اومده بود اگه 10 و نیم بوده 11 بوده 11 رو بوده میتونه بوده خودم کنه بود اینا سر ما من میگم تا به صبح تا ساعت 12 بعد رودل مادنار کشیده زیر اواره بوده یعنی در کل اولادت بوده که اولادایت بود که خانمت همه با هم بوده همه با هم دختر بچه بود 2 تا پسر بود 3 تا دختر بود یک مادرش چقدر وقته بودن خود خانمم که 28 ساله بود از 13 بیا پایین پسر و دخترم پایین چقدر وقت در ایران بودی 40 شب تازه رفته بودم پاسپورت داشتم کارگری رفته بودم کارگری هم خودم من ساده یعنی برنامه بدم نیستای چنین بخبر از این که پس میایی و همه چیز گفتن خواست خدا واش بس برم پیش اولادا وقتی که اومدم دیدم رفتم پاسپورت خونج تندید کردم 3 ماه دیگه وقتش کنم کار کنم وقتی که یادسته شد اومدم گواره چیم در غمتان شریک هستی جگرخون هستی بسیار زیاد جگرخون هستی جگر تکه تکه اما غم از دادن فامیل بسیار سخت است حالا ایره برای ما بگوین که چه امکانات در اینجا هست فعلا برای شما چقدر کمک برای شما شده چقدر دستتان نگرفتن که حداقل دل مردم خود جمع شود که حال دینمی کل چیز با خاک و خون یکسان شده دیگه ما از تمام جان جهانی میخواهیم که با ما کمک کنه تا به حال چی شده؟ تا به حال فقط همین خیمار داده با ما فقط هر خونی برنجی روغنی آندی کاسی همینا با ما هر مسلمان که توانا داشته کمک کرده با ما خب ولی ما ضروریات که ما داریم اول یک مسجد داریم که با ما بده دی مونده خونی که زمستان برای هی بخیر میآید خدا قسمت ما کردی بود ما را خونیکی نکشت برای شهیدامون نبود ضرور ما ببینه که باید با ما خونی یک جای تعیین کنه که حداقل چند سرپناهی بشه با ما که چند تا کودک که مسلمان ها موندن ولی من که ندارم درد دیگر دارن باید ما بکشم همون کودکا خود ما دست ندیم یعنی کارا رو با ما نکرده تو بیا خیر باشه خدا مهربان است در این خیمال شمال در این هوای سرد خنک نمیخورید داخل ما خمیالی که ما فعلا چی وضعیت دارم این باشه یک طرف ولی باز خواه که میکنی تنها بهم یک کمپل چاره میشه نه دیگه مجبوری چیکار کنه خوب که هوا سرده بازم الان خوبه یک 10-15 روز بعد دیگه زمستون میاد خونیکی سرد زیادتر میشه اینجا با تموز یک کمپل طاقت نمیشه
نمیشه. نه به هیچ وقت یک زمستون که به 4-5 تا نمیشه. اگه بیزی خیمه باشه که 10 تا کمپل هم باشه بادم چاره نداره. اینا پرشو که بادمون اینا همه بلمون از این جگاه همه 1000 نفر نفوس که چیزی که بمونده اینا هم برای بطه MSC که اینا بارات توزیع میکنن با گدام اینا هم اونجا بود. خیمه یک سلامت نه. اونجا هم پرده گذاره نشد که باز سرما بود در باز به هیچی نداشت نمیشد. یعنی باد که برو راست میتونی یعنی باد که هست یعنی دیروز پرده شد شدید ازی از این زلزله زیادتر. این پایی که ما میگیم خیمه ها داره هم از میخیه. این اعمال به می سختی طاقت ور نمیاره. این که نم بفته. این که بخیل گیر نمیخواد. میخوایم که داخل یک خیمه را بریم ببینیم ما شما. بیایم که بریم ببینیم. اما خیر باشه. اینی چیزا میتونم شما بیایم که بریم داخل خیمه. داخل خیمه هستیم اما شکر خدا که اقدر زیاد سرد نیست. خوب است یک ذره یک طرف میکنه سر صدا داره خیمه منتها گرم است. اینجا چند نفر است در خیمه من نمیفهم که اینا به هم چی میشن. بیادر ما در پولی ماست که طبیعی گپ بزنیم. خدا کنه سر شما بخیر تیر شده باشه. اگر شهید دارین خدا ببخشه، اگر زخمی دارین خداوند شفای عاجل بده. نامتان برای ما بگو. نام احمد است، از قریه سیاب هستم، ولسوالی زندجان، ولایت هرات. شهید دادین شما؟ بله 5 تا شهید دادم. باور بکنین در این گزارش ها دمی چند روز جل جلاله اینجا دیگه فعلا نه مسجدی است نه لاسپیکری است، هیچ چیزی نیست. شاهدی از حق آمد یک بچه بسیار خردسال آذان میده. چقدر خوب است که امی تصویر از امون بچه را داشته باشیم. آذان هم است، نمیخوایم گپ بزنیم. بعد از او باز اسم مصاحبه خود ادامه میدیم. وقت نماز خفتن هم هست دیگه. آذان هم اینمی شاهزاده داد. چقدر صدای مقبول بود. مرا قدر همی صدا از خوشم آمد که دلم شد که را پیش خود بخوایم. مصاحبه هم قطع کردیم، گفتیم که ایره بیاید در پولی ما باشه. نام چیست؟ یاسر. یاسر جان، چقدر بچه باجرت ها؟ تو چند سال هستی یاسر؟ 12 ساله. 12 ساله. دمی هرات دمی قریه سیاب زندگی میکنی؟ بله. خب حال خانه تون بیخی چپا شده؟ اوکی. هیچ چیز نمونده؟ هیچ چیز. خب از فامیلتان کسی اوگار خونه شده؟ پیرم و مادرم خدی برار زدیم. کاکام و دختری خدی نواسی کاکام. زخمی شدن؟ نه فوت کرد. شهید شدن. پدر؟ مادر؟ مادرم کاکام. دختر دیگه کاکام. نواسی کاکا. نواسی پیرم نواسی پیر دیگه. من نواسی دیگه پیرم نه. فوت کردن. شهید شدن.
یک خودت موندی؟ نه برارم هستن خوارم برارم هستن خب خوارکا و برارکای خورد هستن کلان؟ کلونه بیران بو بیامد حالا اینجا گایم خب او ایجا نبودن که پدر مادرت شهید شد؟ نه اگه بو بودی که نمیشه شهید کسی نبود نفر نبوده که بیا اینجا نجات ده مردمه ساعت 4 بیجه مردم بیامد تا مردم بیامد اونایی که بزیر خاک بوده همه فوت شد تا مردم بیامد بدر کرد فوت شد دیگه تا که پدر تا کشیدن از زیر گل باز فوت کرد؟ آه خب خیر باشه جگرخونی نکنی؟ طرف خدای الله دیگه هر چی شد دیگه طرف وزین بشک خیر باشه تو مکتب میری؟ مکتب قبلا میرفتم ولی اینجا میریم اینجا شعر میخونه از هر که میپرسه شعر میخونه من نفهمیدم هدف گپت از هر کس پرسان میکنیم شعر میخونه گفتی؟ شعر میخونه خب تو هم شعر یاد داری؟ تو بگی بر ما یک شعر بخون صدای زیاد مقبول است خب؟ بسم الله الرحمن الرحیم کم نگردان چار چیز از این اتاق درس قرآن ذکر صبحان نان گندم گوشت چاق خلاص شد؟ اما قبول؟ دیگه یاد نداری؟ ما از سال از یاد میرفت بگم ای آزان یک بار دیگه هم بر ما بتی بشنیم سیست؟ یک آزان بتی صدای بسیار خوشم آمد الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله هيا على الصلاه هيا على الصلاه هيا على الفلاح هيا على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله ما شاء الله جزاک الله آفرین نام خدا خب یک عالم گپ به گفتن داشتیم کلش رفت به هر صورت امی دوستایی که در خیمه هستن اینا چی تو میشن در یک خیمه هست؟ به خیمه که هستیم برادر عزیز ای عبدالقیم جان است فامیل نزدیک ما میشه و هم پسرش هسته او که یکی که هست و داماد ما هست عبداللطیف جان بابو ما به نام بابو میگیم بابو فضل احمد بچه کاکای پدر ما میشه این بچه خورتر که هست خوارزده ما میشه بسیار خوب بسیار خوارزده بسیار باجرت خیر ببینیم بخیر باشی در این بین خود تنها خودت شهید دادی یا از دوستای دیگه میگه؟ من 2 بچه از خود شهید دادم 3 از برارزده ها منه عبدالقیم جان که هست خانم خور از دست داده و یک پسر یک دختر از دست داده خدا مغفرت کنه قیم جان چیزی که رضای الله بوده نصیب بده ای چیتون میشه؟ هم یک بچه برام مونده خب هم یک بچه مونده تو خوب هستی؟ آی نام خدا جگرخونی نکنی حالا خب؟ آفرین بچه باجرت خیر در این خیمه هم از طرف شب هوا سرد نمیشه؟ چرا سرد میشه؟ سهر خیلی سرد میشه خیلی خوب میشه از طرف شب؟ از طرف شب باز از طرف روز نه؟ خوبه امشه باید بکم هوا ملایم میشه شوا اینجا میشه طوفان میشه که بخوایم خیمه هاش کلان چپا میکنه دیگه کاسه هم نمیجه میکنه؟ همیشه میکنه داخل خیمه؟ داخل خیمه خواه سیست چقدر کمک شده کمپل لیاف چیزا تا باله؟ دیگه همون که به اندازه توان به سلمونا بوده داده خب بوده است اون اونجا خب من میبینم کمپل است اینی طرف هم کمپل است اما خوب است که یک ذره همی خیمم دبل است نازک نیست نه خوبه خدا صحیح بسیار تشکر بیایم کسایی که
توانایی کمک دارن داخل افغانستان بیرون از افغانستان بیایم که این مردم دستشان بگیریم قاعده واسه توان خود کمک بکنیم. با یک بارگی یعنی من که در اینجا هستم این خیمه را میبینم این وضعیت را میبینم باور بکنین که امو سیستم کارم هم از پیشم رفته، امو سوالم هم از پیشم رفته، امو گپم هم رفته، یعنی کاملا یک دنیای دیگه است. یعنی هر طرفش که میبینی جگرخونی، سراسیمگی، پریشانی، روان خراب. خب به هر صورتش تشکر از کلتان. خدا کنه که بخیر زودتر همین تشویش حل شود، دیگه زلزله هم نشه. بعد از این بخیر کمکام شود که یک سر و سرپنام بینجا بر شما جور شود که هیچ دیگه تشویشی نباشه. انشالله. تشکر میکنم از شما برادر عزیز. بخیر باشین. بسیار تشکر. زنده باشین. تشکر از خودتان. بیشک قربانتان. ما هم مبراییم. تقریبا فکر میکنم که ساعت هم 10 بجه شب است. چند دقیقه از 10 گذشته. ما به قریه سیاب ولسوالی زندجان هستیم. این خیمه ها را که شما میبینین، در این خیمه ها طفل است، پیر است، جوان است، خلاصه انسان ها در اینمی خیمه ها است، در امی هوای سرد. بس طفلک ها استراحت هستند، بعضی هایشان بیدار هستند. دیگه ما هم خواستیم ایره بر شما در گزارش نشان بدیم که چقدر سخت است زندگی کردن در یک جای. ولی خداوند خواسته که زلزله شد و اینا همه دار و ندارشان از دست بتن و بیاین در اینجا در داخل خیمه زندگی بکنن. ما از امی خرد گرفته تا بزرگ کسایی که تجار است، توان داره، کمک میتونه داخل افغانستان بیرون از افغانستان، فقط عذر میکنم، خواهش میکنم کسایی که با اعتماد است نزد شما کوشش بکنین که از طریق اونا کمک بکنین. هر رقمی که شما میفهمین و میدانین کمک بکنین این وطندارای ما را که در این خیمه ها هستن. یعنی بسیار سخت است. ما یکان وقت قسم میکنم که تی بچه که اگر قرار باشه ما یک شب در اینجا سپری بکنیم، ما در چند ساعتی که اینجا هستیم خیلی واقعا برای ما سخت میگذره. چقدر سخت است که ما در اینجا زندگی اینی اگر خدا مقایسه بکنیم، ولی این مردم با این همه مشکلات در اینجا هستن فعلا، ولی خداوند خواسته. به هر صورت گزارش ما هم در اینجا به پایان میرسه. میخوایم خدا به دفتر برسانیم. ما کم ساعتم هم خوب نیست. هر آن گپی که در این گزارش ها گفتیم کمی و کاستیش البته به بزرگواریتان ببخشین، عفو بکنین، چون فکران آرام است. اگر اشتباه گفته باشیم کدام کلمه را، کدام سوال، خیلی معذرت میخوایم. فقط هدف ما غم شریکی و آنچه که در توان ما است بتانیم به این مردم خود بکنیم. منتظر گزارش‌های بعدی همچنان باشین. فعلا خداحافظی میکنم. ما را از دعایتان همچنان فراموش نکنین. خداحافظ.